تو روز 25 شهریور 1320 رضا شاه یه متن استعفای کوتاه امضا کرد که محمدعلی فروغی نوشته بود. متن اینجوری بود: نظر به این که من تمامی هم خود را در این چند سال به خیر و سعادت مملکت مصروف داشتم و در این را از هیچ اقدامی فروگذار نکردم، این که می‌بینم با وجود این باز هم گرفتاری‌هایی برای مملکت پیش آمده، صلاح مملکت را در این می‌دانم که از سلطنت کناره‌گیری کنم و امر سلطنت را به ولیعهد و جانشین خود واگذار کنم. این متن کوتاه پایان 16 سال پادشاهی رضا شاه بود. می‌خوای بدونی چطور یه سرباز ساده قزاق‌خان ایران رو تغییر داد؟ پس تا انتهای این اپیزود با من همراه باش. سلام دوستان، خوش اومدین به راف پادکست. من طاهر سیفی هستم و توی این اپیزود قراره بپردازیم به داستان زندگی رضا شاه پهلوی. پس اگه به این سبک از ویدیوها علاقه‌مند هستین، لطفاً کانال منو سابسکرایب کنید و زنگوله بغلش هم فعال کنید تا از ویدیوهای جدید من با خبر بشید. تصور کن یه پسر روستایی از یه گوشه گمنام تو مازندران، بدون سواد و بدون پول و بدون هیچ پشتیبانی، یه روز تاج پادشاهی ایران رو روی سرش میذاره و مملکت رو زیر و رو میکنه. این داستان رضا شاه پهلویه، مردی که از هیچ به همه چیز رسید. ولی آخرش تو غربت تنها و شکسته از دنیا رفت. رضاخان میرپنج تو 24 اسفند 1256 توی خونه ساده تو روستای آلاشت، در سوادکوی مازندران به دنیا اومد. آلاشت جای عجیبیه، یه روستای کوهستانی پر از جنگل و مه که انگار از همه جای دنیا دوره. اون موقع آلاشت نه برق داشت نه جاده درست حسابی، نه حتی یه دکه که بتونی یه چیزی ازش بخری. مردمش بیشتر با کشاورزی و دامداری روزگار میگذروندن و زندگی ساده و سخت بود. پدر رضاخان عباسعلی داداش بگ یه افسر جز تو فوج سوادکو بود. این فوج یه گروه نظامی محلی بود که زیر نظر قاجار کار میکرد، ولی بیشتر به درد حفاظت امنیت منطقه میخورد تا جنگ‌های بزرگ. عباسعلی آدم معمولی بود، نه خیلی پولدار نه خیلی با نفوذ، ولی تو منطقه خودش یه احترامی داشت. مادر رضاخان نوشافرین آیرملو. داستانش یکم خاص‌تره. نوشافرین اصالتاً گرجی بود. خانواده‌اش تو جریان جنگ‌های ایران و روس که اوایل قرن 19 اتفاق افتاد به ایران مهاجرت کرده بودن. این مهاجرت‌ها اون موقع عادی بود. خیلی از گرجی‌ها و ارمنی‌ها بعد از قرارداد ترکمنچای 1206 به ایران اومده بودن و تو مناطق شمالی مثل مازندران ساکن شده بودن. نوشافرین زن قوی و باراده بود و این ویژگیش بعد تو زندگی رضاخان خیلی به کارش اومد. رضاخان از نظر قیافه و قد و قامت بیشتر به مادرش رفته بود. میگن قد بلند و تنومند بود، چیزی که تو بچگی هم به چشم میومد. اما زندگی رضاخان از همون اوایل به بدشانسی شروع شد. وقتی فقط چند ماهش بود عباسعلی پدرش مریض شد و از دنیا رفت. حالا تصور کن یه زن جوان توی روستای دورافتاده با یه بچه نوزاد بدون هیچ پشتیبانی. نوشافرین حالا نه تنها باید خودش رو نگه می‌داشت، بلکه باید رضاخان رو هم بزرگ می‌کرد. تو اون دوره برای یه زن بیوه این کار مثل یه جنگ تمام عیار بود. منابع تاریخی میگن نوشافرین آدم سرسختی بود و تصمیم گرفت برای یه زندگی بهتر از آلاشت بزنه بیرون و بره تهران. این سفر به تهران خودش یه داستان پرماجرا است. میگن نوشافرین با رضا کوچولو که هنوز یه نوزاد بود راه افتاد به سمت پایتخت. اون موقع راههای بین مازندران و تهران نه آسفالت بود و نه هم. کاروان‌ها با اسب و قاطر حرکت می‌کردن و تو مسیر پر بود از راهزن و خطرات طبیعی. تو یکی از کاروانسراهای بین راه حال رضاخان بد شد. مریضی بچه تو اون موقعیت بدون دسترسی به دکتر و دارو یعنی فاجعه. یه زن محلی که رضاخان رو دیده بود به نوشافرین گفت که بچه مرده و بهتره دفنش کنه. فکرشو بکن، یه مادر تو اون لحظه چه حالی داره. ولی نوشافرین ناامید نشد. با هر جون کندنی بود رضا رو زنده نگه داشت و بالاخره اونا رسیدن به تهران. این ماجرا که تو خیلی از منابع تاریخی مثل کتاب‌های کیوان و پهلوان و خاطرات نزدیکان رضاخان اومده، نشون میده که رضاخان از همون بچگی انگار با مرگ دست و پنجه نرم کرد و زنده موند. شاید همین سرسختی مادرش و این ماجرا بود که بعداً روحیه جنگجوی رضاخان رو ساخت. وقتی به تهران رسیدن نوشافرین و رضاخان تو محله سنگرج ساکن شدن. یه محله فقیرنشین تو جنوب شهر که پر بود از خونه‌های گلی و آدمای کارگر. محله سنگرج تو تهران اون موقع جای شلوغ و پر سر صدا بود. خیابونای خاکی، بازارچه‌های شلوغ و خونه‌هایی که بیشترشون از گل و خشت ساخته شده بودن. نوشافرین برای گذراندن زندگی مجبور بود کارهای سخت بکنه، از خیاطی بگیر تا کمک تو خونه‌های مردم. رضاخان هم از همون بچگی یاد گرفت که زندگی یعنی زور زدن برای یه لقمه نون. تو سنگرج بچه‌ها معمولاً تو کوچه‌ها بازی می‌کردن، دعوا می‌کردن و گاهی هم دنبال کارهای کوچیک می‌گشتن که یه پولی گیرشون بیاد. رضا از همون موقع نشون داد که یه جور قدرت بدنی و جرأت خاص داره. میگن تو دعواهای بچگانه همیشه اون بود که آخرش سرپا وای می‌ایستاد. یه چیز جالب درباره رضا اینه که هیچ وقت فرصت درس خوندن درست حسابی گیرش نیومد. تو اون دوره مدرسه‌های مدرن خیلی کم بودن و برای بچه‌های فقیر مثل رضا رفتن به مکتبخونه هم هزینه داشت. نوشافرین پولش نمی‌رسید که بتونه بچه‌شو بفرسته دنبال درس‌خونش. این بی‌سوادی بعداً تو زندگی رضا خیلی تاثیر گذاشت. وقتی پادشاه شد همیشه این که سواد درست حسابی نداره خجالت می‌کشید و سعی می‌کرد به مطالعه و گوش دادن به مشاورش این کمبود رو جبران کنه.
ولی تو بچگی چیزی که رضا رو سرپا نگه داشت نه کتاب و درس، بلکه محیط خشن سنگرج و حمایت داییش بود. ابوالقاسم بیگ، دایی رضاخان، یه نقش کلیدی توی زندگی اون داشت. ابوالقاسم افسر قزاقخونه بود، یه نیروی نظامی که روس‌ها تو ایران راه انداخته بودن تا از منافعشون مثل سفارتخونه و جاده‌های تجاری محافظت کنن. قزاقخونه یه جور ارتش کوچیک بود که جای دولت قاجار بیشتر به افسران روس جواب میداد. ابوالقاسم خودش آدم با نفوذی بود و تو فوج سوادکو کار میکرد، همون بخشی که بیشتر سربازها از بچه‌های مازندران بودن. وقتی رضا به 15 سالگی رسید، ابوالقاسم تصمیم گرفت که این پسر قد بلند و زورمند رو ببره قزاقخونه. این تصمیم انگار یه نقطه عطف تو زندگی رضاخان بود. قزاقخونه برای یه پسر فقیر مثل اون یه دنیای جدید بود. یه جای پر از نظم و انضباط و اسلحه. رضاخان از همون اول عاشق این فضا شد. میگن تو تمرین‌های نظامی همیشه از همه بهتر بود. تیراندازیش حرف نداشت و زورش از همه بیشتر بود. و یه جور جرأت و بی‌باکی داشت که افسرا رو تحت تاثیر قرار میداد. تو قزاقخونه رضاخان برای اولین بار حس کرد که میتونه چیزی بیشتر از یه بچه فقیر سنگلج باشه. اولین مأموریت‌ها و شکل‌گیری شخصیت رضاخان تو قزاقخونه از پایین‌ترین رده‌ها شروع شد. یه سرباز ساده بود که کارش نگهبانی و گشتزنی تو مناطق مختلف بود. یکی از اولین مأموریت‌هاش نگهبانی از سفارتخونه‌های خارجی تو تهران بود. مثل سفارت آلمان، هلند و بلژیک. این کار بهش یه چیزایی یاد داد. اینکه خارجی‌ها چطور فکر می‌کنن و چطور رفتار می‌کنن و چطور قدرت رو تو دستشون نگه می‌دارن. رضاخان با چشمای خودش می‌دید که ایران چقدر زیر نفوذ خارجی است و این شاید بعداً تو تصمیم‌هاش برای استقلال ایران تأثیر بذاره. یه ماجرای جالب از همون سالهای اول مهارت رضاخان تو تیراندازی بود. میگن وقتی مسلسل ماکسیم که یه سلاح جدید و پیشرفته اون موقع بود به قزاقخونه اومد، رضا خیلی سریع یاد گرفت که چطور باهاش کار کنه. انقدر خوب بود که بهش لقب رضا ماکسیم دادن. این لقب یه جور افتخار بود چون نشون میداد که رضا نه تنها رو بازو داره بلکه مغزش هم تو کارهای نظامی خوب کار میکنه. این سالهای ابتدایی تو قزاقخونه پایه شخصیت رضاخان رو ساخت. اون از یه بچه فقیر که تو گوشه‌های سنگرج دوام می‌کرد تبدیل شد به سرباز منظم که میدونست چطور دستور بده و دستور بگیره. قزاقخونه بهش نظم و انضباط و حس و قدرت داد. همینجا بود که رضا فهمید اگه بخواد تو این دنیا چیزی بشه باید سخت بجنگه و از فرصت‌ها استفاده کنه. تو این سال‌ها رضاخان با چند تا از آدمای مهم نظامی و سیاسی آشنا شد که بعداً تو مسیر قدرتش نقش داشتن. یکی از این آدم‌ها سردار اسد بختیاری بود، یک چهره با نفوذ که تو نهضت مشروطه هم نقش داشت. رضاخان تو مأموریت‌های مشترک با سردار اسد چیزای زیادی درباره سیاست و مدیریت یاد گرفت. این ارتباطات بعداً بهش کمک کرد که تو دنیای سیاست هم راهش رو پیدا کنه. این نکته جالب اینه که رضاخان با وجود بیسوادی همیشه گوشش به حرفای آدمای با تجربه بود. مثلا تو قزاقخونه از افسران روس یاد گرفت که نظم و انضباط چقدر تو نیروهای نظامی مهمه. این درس‌ها بعداً وقتی خودش فرمانده کل قزاقخونه شد خیلی به کارش اومد. اون فهمید که یه ارتش قوی فقط یه اسلحه سرباز نیاز نداره، به نظم و برنامه‌ریزی نیاز داره. برای اینکه بفهمیم چرا کودتای 1299 اتفاق افتاد، اول باید یه نگاهی به حال روز ایران بندازیم. ایران تو سالهای آخر قاجار انگار یه خونه قدیمی بود که داشت دوستارش خراب میشد. احمدشاه آخرین پادشاه قاجار جوان بود و تجربه نداشت. دولت مرکزی عملاً فلج بود و هر گوشه مملکت یه جور هرج و مرج راه افتاده بود. عشایر تو جنوب، خانها تو شمال و شورشی‌ها تو شرق و غرب، هر کس ساز خودش رو میزد. اقتصاد هم که دیگه رسما ورشکسته بود. کشاورزی عقب افتاده و تجارت دست خارجی‌ها. و خزانه دولت خالی‌تر از جیب یک کارگر ساده. از اون طرف قدرت‌های خارجی حسابی توی ایران نفوذ داشتن. روس‌ها تو شمال و انگلیسی‌ها تو جنوب. انگار ایران روی زمین بازی کرده بودن. جنگ جهانی اول که تموم شد، اوضاع بدتر هم شد. قرارداد 1919 که بین دولت ایران و انگلیس بسته شد، عملاً ایران رو یه مستعمره نیمه رسمی انگلیس می‌کرد. این قرارداد که وثوق‌الدوله نخست وزیر وقت امضاش کرده بود، میگفت ارتش و اقتصاد ایران باید زیر نظر مستعمره انگلیس اداره بشه. مردم که اینو شنیدن حسابی به جوش اومدن و نهضت جنگل با میرزا کوچک‌خان تو گیلان، قیام شیخ خزعل تو خوزستان و اعتراضهای روشنفکرها و روحانیون نشون میداد که مملکت داره به این انفجار نزدیک میشه. این وسط قزاقخانه که رضاخان توش رشد کرده بود یکی از معدود نیروهای نظامی بود که هنوز یکم نظم و انضباط داشت. ولی حتی قزاقخانه هم زیر نظر روس‌ها بود و حالا که انقلاب بلشویکی 1917 تو روسیه اتفاق افتاده بود، روس‌ها دیگه اون نفوذ سابق رو نداشتن. انگلیس‌ها که حالا قدرت اصلی تو منطقه بودن، دنبال یه آدم قوی می‌گشتن که بتونه ایران رو از این آشوب نجات بده و منافعشون رو حفظ کنه. اینجا بود که رضاخان وارد صحنه شد. یکی از بحث برانگیزترین موضوعات درباره کودتای 1299 نقش انگلیسی است. خیلی از تاریخ‌نویسان مثل احمد کسروی میگن که کودتا بدون حمایت انگلیس امکان نداشت. داستان از این قراره که ژنرال ادموند آیرونساید، فرمانده نیروهای انگلیسی توی ایران، دنبال یه نیروی نظامی قوی بود که بتونه جلوی نفوذ بلشویک‌ها رو بگیره. قرارداد 1919 که با اعتراض مردم و روحانیان عملاً شکست خورده بود، انگلیسی‌ها رو تو موقعیت بدی قرار داده بود. اونا نیاز به یه آدم قوی توی ایران داشتن که هم بتونه نظم رو برگردونه هم به حرفشون گوش بده. آیرونساید تو خاطراتش نوشته که وقتی رضاخان رو دید حس کرد این همون آدمه.
رضاخان که حالا یه افسر ارشد تو قزاقخونه بود، به خاطر شجاعت، انضباط و کاریزماش معروف شده بود. آیرونساید تو پاییز 1298 با رضاخان ملاقات کرد و بهش پیشنهاد داد که قزاقخونه رو از نفوذ روس‌ها پاک کنه و یه نیروی مستقل ایرانی را بندازه. اینکه چقدر رضاخان از اول با انگلیس هماهنگ بود هنوز هم محل بحثه. بعضیا میگن رضاخان فقط از فرصت استفاده کرد، بعضیا هم میگن کودتا کاملا نقشه انگلیسی‌ها بود. ولی چیزی که معلومه اینه که رضاخان از اون موقعیت نهایت استفاده رو برد. رضاخان برای کودتا نیاز به یه شریک سیاسی داشت، کسی که بتونه توی دنیای سیاست راه و براش باز بکنه. اینجا بود که سید ضیاءالدین طباطبایی وارد داستان شد. سید ضیاء یه روزنامه‌نگار جوان و تندرو بود که با روزنامه رد حسابی سر صدا راه انداخته بود. اون از قرارداد 1919 متنفر بود و دنبال یه تغییر بزرگ توی ایران بود. سید ضیاء با انگلیسی‌ها ارتباط داشت و به نظر می‌رسید که اونها هم روش حساب کردن. تو زمستون 1299 رضاخان و سید ضیاء با هم ملاقات کردن و نقشه کودتا رو کشیدن. نقشه ساده بود ولی جسورانه. رضاخان که حالا فرمانده قوای قزاق تو قزوین بود، باید با سربازاش به سمت تهران حرکت می‌کرد و پایتخت رو می‌گرفت. سید ضیاء هم قرار بود با نفوذش تو محافل سیاسی دولت جدید رو تشکیل بده. این دوتا با وجود تفاوت‌های زیاد، رضاخان یه نظامی خشن و بی‌سواد، سید ضیاء روشنفکر باسواد، یه هدف مشترک داشتن: نجات ایران از این آشوب. شب سوم اسفند 1299 رضا با حدود 2500 سرباز قزاق از قزوین به سمت تهران حرکت کرد. این نیرو که به قوای قزوین معروف شد، بدون مقاومت خاصی وارد تهران شد. احمدشاه و دولت وقت که عملاً هیچ قدرتی نداشتن، حتی سعی نکردن جلوی رضاخان رو بگیرن. صبح روز کودتا رضاخان و سربازانش پادگان‌های اصلی تهران مثل قزاقخانه و اداره نظمیه رو گرفتن. سید ضیاء هم اعلامیه معروفی منتشر کرد که با جمله حکم میکنم شروع میشد. تو این اعلامیه قول دادن که نظام و امنیت رو به ایران برگردونن، فساد رو ریشه‌کن کنن و مملکت رو از نفوذ خارجی‌ها نجات بدن. این اعلامیه حسابی سر صدا کرد. مردم که از ضعف دولت قاجار خسته شده بودن، اولش با امید به کودتا نگاه کردن. رضاخان تو این لحظه هنوز یه قهرمان بی‌نظیر میومد. یه نظامی قوی که میتونه مملکت رو از این آشوب نجات بده. احمدشاه که چاره دیگه ای نداشت، سید ضیاء رو به عنوان نخست وزیر منصوب کرد و رضاخان شد فرمانده کل قوا با لقب سردار سپه. بعد از کودتا رضاخان خیلی سریع دست به کار شد تا قدرتش رو تثبیت کنه. اول از همه قزاقخانه رو از نفوذ افسران روس پاک کرد. روس‌هایی که حالا خودشون درگیر انقلاب بلشویکی بودن، عملاً نمیتونستن جلوی رضاخان رو بگیرن. رضاخان قزاقخانه رو تبدیل به نیروی نظامی ایرانی کرد، چیزی که بعداً شد پایه ارتش مدرن ایران. سید ضیاء که نخست وزیر شده بود، خیلی زود با رضاخان به مشکل خورد. سید ضیاء دنبال اصلاحات تند و تیز بود، مثل بستن مالیات‌های سنگین و دستگیری قوانین و اشراف فاسد. ولی این کاراش خیلی‌ها رو ناراضی کرد، از جمله احمدشاه و درباری‌ها رو. رضاخان که زیرکتر از این حرفا بود، دید که اگه با سید ضیاء بمونه ممکنه خودش هم گرفتار بشه. پس توی حرکت غافلگیر کننده از سید ضیاء فاصله گرفت. فقط 3 ماه بعد از این کودتا، تو اردیبهشت 1300، سید ضیاء مجبور شد استعفا بده و از ایران فرار کنه. رضاخان حالا دیگه تنها قدرت واقعی توی صحنه بود. رضاخان به عنوان وزیر جنگ تو کابینه‌های بعدی وارد شد و شروع کرد به تقویت ارتش. اون میدونست که بدون نیروی نظامی قوی نمیتونه مملکت رو کنترل کنه. پس بودجه زیادی به قزاقخانه اختصاص داد و سربازای جدید استخدام کرد و تجهیزات مدرن خرید. این کارش باعث شد که ارتش به یه نیروی وفادار به خودش تبدیل بشه. یکی از اولین چالش‌های رضاخان بعد از کودتا سرکوب شورش‌های داخلی بود. ایران پر از گروه‌های مختلفی بود که نمی‌خواستن زیر بار دولت مرکزی برن. رضاخان با یه برنامه حساب شده یکی یکی سراغ این شورش‌ها رفت. اول از همه نهضت جنگل تو گیلان بود. میرزا کوچکخان که یه رهبر مردمی ضد خارجی بود، از کودتا حمایت کرده بود، ولی خیلی زود با رضاخان به مشکل خورد. رضاخان تو پاییز 1300 یه نیروی قوی به گیلان فرستاد و نهضت جنگل رو سرکوب کرد. میرزا کوچکخان تو کوههای تالش از سرما مرد و این یه پیروزی بزرگ برای رضاخان بود. بعدش نوبت شیخ خزعل تو خوزستان رسید. شیخ خزعل که عملاً خوزستان رو مثل یک کشور مستقل اداره می‌کرد، با حمایت انگلیسی‌ها حسابی قدرت گرفته بود. رضاخان تو سال 1303 با یه لشکر قوی به خوزستان رفت و شیخ خزعل رو دستگیر کرد و خوزستان رو به کنترل دولت مرکزی درآورد. این کار نه تنها قدرت رضاخان رو نشون داد، بلکه به انگلیس‌ها هم پیغام داد که دیگه نمیتونه روشون حساب کنه. رضاخان تو این سالها خیلی زیرکانه رقاباشو حذف کرد. خیلی از افسران قزاقخانه که ممکن بود بعداً براش دردسر درست کنن، یا بازنشسته شدن یا به حاشیه رفتن. تو صحنه سیاسی هم رضاخان با احمدشاه و درباری‌ها با احتیاط رفتار کرد، ولی کم کم نفوذشون رو کم کرد. مثلا با فشار آوردن به احمدشاه تونست خیلی از تصمیم‌های مهم رو خودش بگیره. یه نکته جالب اینه که رضاخان توی این دوره هنوز خودش رو یه نظامی ساده نشون میده. میگم وقتی با مردم حرف میزد با یه لهجه صمیمی مازندرانی صحبت میکرد و سعی میکرد به نظر بیاد که یه آدم از جنس خود مردمه. این کاریزما باعث شد که خیلی بهش امیدوار بشن. هرچند بعداً معلوم شد که رضاخان وقتی قدرت رو گرفت یه جور دیکتاتوری سفت سخت رو انداخت. بعد از کودتای 1299 با کنار رفتن سید ضیاءالدین طباطبایی، رضاخان تو موقعیت حساسی بود. اون حالا وزیر جنگ بود و ارتش رو کامل تو جنگش داشت، ولی تو سیاست هنوز یه مهره اصلی نبود.
احمدشاه آخرین پادشاه قاجار هنوز روی تخت بود و هرچند عملاً هیچ قدرتی نداشت، دربار قاجار پر از آدمای حسود و سیاست‌باز بود که نمی‌خواستن رضاخان بیشتر از این بالا بیاد. اما رضاخان که هم زرنگ بود و هم بی‌رحم، میدونست چطور باید راهشو باز کنه. تو سال 1302 اوضاع سیاسی ایران باز به هم ریخت. نخست وزیر وقت مشیرالدوله زیر فشار مشکلات اقتصادی و سیاسی استعفا داد. احمدشاه که دیگه چاره‌ای نداشت، رضاخان رو به عنوان نخست وزیر انتخاب کرد. این یه لحظه تاریخی بود. رضاخان که تا چند سال پیش یه سرباز ساده تو قزاقخانه بود، حالا نفر اول دولت ایران شده بود. میگن وقتی خبر نخست وزیری بهش رسید، با همون قیافه جدی و خشنش فقط سرش رو تکون داد و گفت: خب حالا وقت کاره. نخست وزیری برای رضاخان یه فرصت طلایی بود. اون حالا نه تنها ارتش بلکه کل دولت رو هم زیر نظر داشت. ولی این کار اصلا ساده نبود. ایران پر از مشکلات بود. اقتصاد داغون، ناامنی تو جاده‌ها و نفوذ خارجیایی که هنوزم فکر می‌کردن ایران مال خودشونه. رضاخان می‌خواست یه ایران قوی و متحد درست کنه، ولی برای این کار باید اول ریشه فساد و هرج و مرج رو می‌زد. یکی از جالب‌ترین ماجراهای این دوره تلاش رضاخان برای جمهوری‌خواهی بود. حالا چرا یه دفعه رضا فکر جمهوری‌خواهی افتاد؟ جوابش تو ترکیه است. مصطفی کمال آتاتورک که تو ترکیه تازه سلطنت عثمانی رو برچیده بود و یه جمهوری مدرن راه انداخته بود، حسابی تو منطقه سر صدا کرده بود. آتاتورک با اصلاحات تند و تیز مثل جدایی دین از سیاست و مدرن کردن ارتش و آموزش، ترکیه را از یه امپراتوری در حال فروپاشی به یک کشور قوی تبدیل کرده بود. رضاخان که همیشه دنبال یه الگوی قوی بود، فکر کرد شاید بتونه همون کارا رو توی ایران هم بکنه. تو سال 1302 رضاخان سفری به ترکیه کرد تا از نزدیک کارهای آتاتورک رو ببینه. این سفر حسابی روش تاثیر گذاشت. وقتی برگشت شروع کرد به حرف زدن درباره جمهوری. میگفت ایران نیاز به یه سیستم جدید داره. سیستمی که دیگه پادشاه‌های ضعیف قاجار توش جایی نداشته باشن. ایده‌ش این بود که خودش رئیس جمهور بشه و یه جور رهبری قوی که همه چیز رو کنترل کنه. ولی این ایده به همین سادگی هم پیش نرفت. ایده جمهوری خواهی رضاخان خیلی زود به در بسته خورد. تو ایران برعکس ترکیه روحانیان نفوذ زیاد داشتن. اونا از همون اول با جمهوری مخالف بودن. چون فکر می‌کردن این کار یعنی کم شدن قدرت دین تو مملکت. مهمترین مخالفت رضاخان توی این ماجرا سید حسن مدرس بود. مدرس که روحانی با سواد و سیاستمدار و زیرک بود، تو مجلس شورای ملی حسابی سرسخت ایستاده بود. اون میگفت جمهوری به سبک آتاتورک یعنی جدایی کامل دین از سیاست. تو ایران جواب نمیده و مردم آماده همچین چیزی نیستن. مدرس فقط یه روحانی ساده نبود، یه رهبر سیاسی بود که خیلی‌ها با حرفش گوش میدادن. تو مجلس با سخنرانی‌های آتشینش رضاخان رو به چالش میکشید. میگن یه بار توی یه جلسه مجلس وقتی رضاخان از جمهوری حرف زد، مدرس با طعنه گفت جمهوری که شما می‌خوای همون سلطنته، فقط اسمش عوض شده. این حرف حسابی رضاخان رو عصبانی کرد، ولی نمیتونست مدرس رو به این راحتی کنار بزنه. مردم به خصوص توده‌های مذهبی هنوز به روحانیان احترام زیادی می‌ذاشتن. علاوه بر مدرس، خیلی از قوانین و اشراف قاجار هم با جمهوری مخالف بودن. اونا می‌ترسیدن که اگر سلطنت قاجار بره، نفوذشون کمتر بشه. حتی احمدشاه که عملاً قدرتی نداشت، هنوز یه سری طرفدار تو دربار داشت، یعنی نمی‌خواست رضاخان همه چیز رو قبضه کنه. این وسط رضاخان دید که این جمهوری خواهی داره براش دردسر درست میکنه، نه فرصت. رضاخان که آدم باهوشی بود، خیلی زود فهمید که جمهوری توی ایران اون موقع شدنی نیست. پس به جای اینکه بجنگه و ببازه، یه قدم عقب کشید. به جاش شروع کرد به فکر کردن به یه راه دیگه، پادشاهی خودش. اگه نمیتونست رئیس جمهور بشه، چرا خودش پادشاه نشه؟ این ایده کم کم توی ذهنش شکل گرفت، ولی برای این کار نیاز به زمان و برنامه‌ریزی داشت. برای اینکه راهشو باز کنه، رضاخان شروع کرد به تقویت موقعیتش تو دولت و ارتش. به عنوان نخست وزیر بودجه زیادی به ارتش اختصاص داد. سربازای جدیدی استخدام کرد و تجهیزات مدرن از خارج خرید. ارتش حالا نه تنها قوی‌تر شده بود، بلکه کاملا به رضاخان وفادار بود. تو سیاست هم رضاخان با زیرکی رقباشو یکی یکی کنار زد. مثلا خیلی از درباری‌های قاجار رو بازنشسته کرد یا فرستادشون به شهرهای دور. یکی از کارهای مهم رضاخان تو این دوره کنترل رسانه و افکار عمومی بود. اون میدونست که برای قدرت گرفتن باید حرف مردم رو تو دستش بگیره. روزنامه‌ها تو اون موقع نقش بزرگی تو شکل دادن به نظر مردم داشتن. رضاخان با یه سیاست سفت و سخت شروع کرد به سانسور مطبوعات. روزنامه‌نگارایی که علیهش می‌نوشتن یا بازداشت می‌شدن یا مجبور می‌شدن قلمشون رو زمین بذارن. مثلا روزنامه ستاره ایران که یکم انتقادی بود، خیلی زود تعطیل شد. البته رضاخان فقط به سرکوب بسنده نکرد. اون کسایی رو که باهاش همکاری می‌کردن حسابی تشویق می‌کرد. مثلا یه سری روزنامه‌نگار نویسنده استخدام کرد که ازش تعریف کنن و کاراشو بزرگ جلوه بدن. این کار باعث شد که کم کم تصویر یه ناجی مملکت از رضاخان تو ذهن مردم شکل بگیره. میگن تو خیلی از شهرها مردم عادی حرف زدن که فقط سردار سپه میتونه این مملکت رو درست کنه. رضاخان تو این دوره نشون داد که وقتی پای قدرت وسط باشه اصلا شوخی نداره. کسایی که جلوی راهش سبز میشدن یا حذف میشدن یا ساکت. مثلا یه سری از سیاستمدارای قدیمی مثل بعضی از اعضای مجلس که با نقشه‌های رضاخان مخالفت بودن، یا بازداشت شدن یا از صحنه کنار رفتن. حتی بعضی از دوستای قدیمی خودش تو قزاقخانه که حالا حس می‌کرد براش خطرناکن، یه دفعه غیبشون زد.
یه نمونه معروف ماجرای کلونل محمد تقی‌خان پسیان بود. پسیان که یه افسر جوان و میهن‌پرست تو قزاقخانه بود، تو خراسان یه جوری مستقل عمل می‌کرد. رضاخان که نمی‌خواست هیچ رقیبی داشته باشه، سال 1300 یه نیروی قوی به خراسان فرستاد و پسیان رو توی درگیری کشت. این کار پیغام روشنی به همه داد. رضاخان با هیچ کس شوخی نداره. با این ایده که جمهوری خواهی شکست خورد، رضاخان حالا قوی‌تر از همیشه بود. اون تو ارتش، دولت و حتی افکار عمومی نفوذ داشت. احمدشاه و دربار قاجار دیگه عملاً هیچ کاری نمیتونستن بکنن. رضاخان کم کم شروع کرد به آماده کردن زمینه برای خلق قاجارها. اون میدونست که برای پادشاه شدن باید اول یه مجلس وفادار درست کنه. پس تو انتخابات مجلس پنجم حسابی دخالت کرد تا آدمای خودش رو رای مجلس بکنه. توی این دوره رضاخان با چند تا از روشنفکرا و سیاستمدارای معروف مثل محمد علی فروغی و عبدالحسین تیمورتاش همکاری کرد. این آدما بهش کمک کردن که نقشه‌هاشو با ظرافت پیش ببره. مثلا فروغی که یه آدم باسواد و دیپلمات بود، به رضاخان مشاوره میداد که چطور با خارجی‌ها و دربار مذاکره کنه. تیمورتاش هم که بعداً شد یکی از نزدیک‌ترین یارای رضاخان، تو این دوره بهش کمک کرد که نفوذش رو تو سیاست گسترش بده. بعد از اینکه رضاخان تو سال 1302 نخست وزیر شد، دیگه عملاً همه کاره مملکت بود. احمدشاه آخرین پادشاه قاجار فقط یه اسم بود که تو دربار نشسته بود و به هیچ قدرتی نداشت. رضاخان که حالا میدونست مردم از قاجار خسته شدن، تصمیم گرفت کارش رو یه‌سره کنه. اما برای این کار نیاز به برنامه حساب شده داشت. نمیتونست همینجوری اعلام کنه که پادشاه شده. باید مشروعیت پیدا می‌کرد. تو پاییز 1304 رضاخان با کمک یارای نزدیکش مثل محمد علی فروغی و عبدالحسین تیمورتاش یه مجلس مؤسسان تشکیل داد. این مجلس که پر بود از آدمای وفادار به رضاخان، رأی داد که سلسله قاجار خلق بشه و رضاخان به عنوان پادشاه جدید انتخاب بشه. احمدشاه که تو اروپا بود، عملاً هیچ کاری نمیتونست بکنه. تو 9 آبان 1304 مجلس به طور رسمی قاجارها رو کنار زد و رضاخان رو به عنوان پادشاه اعلام کرد. چند ماه بعد توی 4 اردیبهشت 1305 مراسم تاجگذاری توی کاخ گلستان برگزار شد. رضاخان که حالا نام خانوادگی پهلوی رو برای خودش انتخاب کرده بود، با یه تاج پر از جواهر روی مراسم باشکوه پادشاه ایران شد. میگن توی اون مراسم رضاخان با همون قیافه جدی و خشنش روی تخت نشست. ولی تو دلش میدونست که حالا یه مسئولیت عظیم رو روی دوششه. اون موقع 49 سالش بود و ایران تو دستاش بود. نام پهلوی رو از تاریخ باستانی ایران گرفته بود، چون می‌خواست خودش رو به پادشاهان قدیمی مثل ساسانی‌ها وصل کنه. این یه جور پیغام بود که می‌خواد ایران رو به روزای اوج برگردونه. رضا شاه از همون اول میتونست که برای قوی کردن ایران باید از ریشه همه چیز رو تغییر بده. اون یه هدف بزرگ داشت، تبدیل ایران به یک کشور مدرن مثل کشورهای اروپایی. ولی این کار توی مملکت پر از سنت و عقب ماندگی اصلا ساده نبود. رضا شاه با یه اراده آهنی شروع کرد به اصلاحات و خیلی از این کاراش هنوزم تو تاریخ ایران پررنگه. یکی از مهمترین اصلاحاتش تو زمینه آموزش بود. اون موقع بیشتر مردم ایران بیسواد بودن و سیستم آموزشی سنتی فقط تو مکتب‌خونه‌ها خلاصه میشد. رضا شاه دستور داد که مدرسه‌های مدرن تو شهرهای مختلف ساخته بشه. تو سال 1313 دانشگاه تهران رو تأسیس کرد و اولین دانشگاه مدرن ایران بود. این دانشگاه شد یه مرکز برای تربیت آدمای تحصیل کرده که بعداً بتونن مملکت رو اداره کنن. رضا شاه که خودش هیچ وقت درس درست و حسابی نخونده بود، حسابی روی آموزش تاکید داشت. میگن یه بار به وزیر معارفش گفته بود اگه بخوایم مملکت درست بشه، باید بچه‌هامون درس بخونن. یه تغییر بزرگ دیگه ماجرای کشف حجاب بود. تو سال 1314 رضا شاه قانونی تصویب کرد که زنها باید چادر و روبنده رو کنار بذارن و لباسای مدرن بپوشن. این کارش خیلی جنجالی شد. برای خیلی از زنهای ایرانی که عادت به حجاب داشتن، این قانون مثل یه شوک بود. رضا شاه معتقد بود که حجاب مانع پیشرفته و اگه زنها بخوان نقش مهمی تو جامعه داشته باشن، باید آزادتر باشن. ولی این کارش با مقاومت زیادی روبرو شد، به خصوص تو شهرهای مذهبی مثل مشهد و قم. با این حال رضا شاه با زور این قانون رو اجرا کرد. میگن مامورای نظمی تو خیابونا چادر از سر زنها می‌کشیدن و این باعث شد خیلی‌ها ازش دلخور بشن. رضا شاه تو اقتصاد هم دست به کارهای بزرگی زد. یکی از معروف‌ترین کاراش ساخت راه‌آهن سراسری ایران بود. این پروژه که از سال 1306 شروع شد تا سال 1317 طول کشید. یه شاهکار مهندسی بود. راه‌آهن از بندر ترکمن تو شمال تا بندر امام تو جنوب کشیده شد و ایران رو به هم وصل کرد. این پروژه نه تنها تجارت رو راحت‌تر کرد، بلکه به رضا شاه کمک کرد که ارتشش رو سریعتر تو مملکت جابجا کنه. هزینه این پروژه خیلی بالا بود و برای تامینش رضا شاه مالیات سنگینی بست که بازم باعث نارضایتی مردم شد. رضا شاه تو زمینه اصلاحات ارضی هم کارایی کرد، ولی این یکی به اندازه بقیه موفق نبود. اون خیلی از زمین‌های قوانین و اشراف رو مصادره کرد و به دولت داد، ولی این زمین‌ها معمولاً به جای اینکه به کشاورزای فقیر برسه، به دست نزدیکان رضا شاه افتاد. این کار باعث شد که بعضیا بگن رضا شاه بیشتر دنبال قدرت خودش بوده تا عدالت. یکی از بس‌فرانگیزترین کارهای رضا شاه سیاست مذهب زدایی بود. اون که از آتاتورک الهام گرفته بود، می‌خواست دین رو از سیاست جدا کنه. برای همین شروع کرد به کم کردن نفوذ روحانیون. مثلا خیلی از موقوفات مذهبی رو مصادره کرد و به دولت داد. یا مثلا قانون لباس متعدل‌الشکل رو آورد که مردم باید کت و شلوار و کلاه علوی بپوشن و عمامه و عبا ممنوع شد. این کارش حسابی روحانیون رو عصبی کرد. یه ماجرای معروف قیام مسعود گوهرشاد تو مشهد بود.
توی تابستون 1314 وقتی مامورای رضاشاه سعی کردن قانون کشف حجاب و لباس معتدل‌شکل رو تو مشهد اجرا کنن، مردم و روحانیان تو مسجد گوهرشاد جمع شدن و اعتراض کردن. رضاشاه که تحمل مخالفت نداشت، دستور داد ارتش وارد عمل بشه. نتیجه یه فاجعه بود. صدها نفر کشته و زخمی شدن و این ماجرا یه لکه سیاه تو کارنامه رضاشاه شد. خیلی از مردم که تا قبل این بهش امیدوار بودن، حالا دیگه با تردید بهش نگاه می‌کردن. رضاشاه برای اینکه قدرت رو نگه داره، یه دیکتاتوری سفت و سخت راه انداخت. اون هیچ مخالفتی رو تحمل نمی‌کرد. حتی کسایی که یه روزی دوست و یارش بودن، اگه یکم از خطش خارج می‌شدن، کنار گذاشته می‌شدن. مثلا عبدالحسین تیمورتاش که یکی از نزدیکترین مشاورانش بود، تو سال 1312 به جرم فساد مالی بازداشت شد و تو زندان مرد. خیلی‌ها میگن این فقط یه بهونه بود، چون تیمورتاش زیادی قدرتمند شده بود و رضاشاه ازش می‌ترسید. نصرت‌الدوله فیروز، یه سیاستمدار دیگه که تو کودتای 1299 به رضاخان کمک کرده بود، هم به سرنوشت مشابهی دچار شد. رضاشاه حتی به وزرا و دوستای نزدیکش هم اعتماد نداشت. میگن همیشه یه جور بدبینی تو وجودش بود که فکر می‌کرد همه دارن براش نقشه می‌کشن. این بدبینی باعث شد کم کم دور و برش خالی بشه و فقط آدمای برای قربانگو بمونن. یکی از بزرگترین دستاوردهای رضاشاه تقویت ارتش بود. اون میدونست که بدون یه ارتش قوی نمیتونه ایران رو متحد نگه داره. برای همین قانون نظام وظیفه رو تو سال 1304 تصویب کرد. این قانون میگفت همه جوانای بالای 21 سال باید 2 سال خدمت سربازی بدن. این کار نه تنها ارتش رو بزرگتر کرد، بلکه به جوانان حس ملی‌گرایی داد. رضاشاه خودش همیشه میگفت ارتش ستون فقرات مملکته. رضاشاه برای ارتش تجهیزات جدید از خارج خرید، مثل توپ و تانک، و افسرا رو برای آموزش به اروپا فرستاد. این کار باعث شد که ارتش ایران که تو دوره قاجار عملاً یه شوخی بود، حالا به یه نیروی قابل احترام تبدیل بشه. برای اینکه بفهمیم چرا رضاشاه تو جنگ جهانی دوم به دردسر افتاد، باید اول نگاهی به حال روز دنیا بندازیم. تو سال 1318 وقتی جنگ جهانی دوم شروع شد، اروپا و دنیا به دو جبهه تقسیم شدن. متفقین، انگلیس، شوروی و بعد آمریکا، و متحدین، آلمان نازی، ایتالیا و ژاپن. ایران به خاطر موقعیت استراتژیکش درست وسط این دعواگیر افتاد. ایران نه تنها به راه ارتباطی مهم بین اروپا و آسیا بود، بلکه نفتش برای متفقین مثل گنج میموند. چاهای نفت جنوب که دست شرکت نفت ایران و انگلیس بود، برای جنگ متفقین حیاتی بود. رضاشاه از همون اول سعی کرد ایران رو بی‌طرف نگه داره. اون می‌خواست مثل یه سیاستمدار زیرک نه به انگلیس و شوروی باج بده، نه کاملا ازشون دور بشه. اما یه مشکل بزرگ داشت: دوستیش با آلمان. تو سالهای قبل از جنگ رضاشاه حسابی با آلمان نازی نزدیک شده بود. چرا؟ چون آلمان یه قدرت جدید بود که نه مثل انگلیس و نه مثل روس‌ها سابقه استعماری تو ایران نداشت. رضاشاه فکر می‌کرد با کمک آلمان میتونه ایران رو از زیر نفوذ انگلیس و شوروی در بیاره. رضاشاه از اوایل دهه 1310 شروع کرد به همکاری با آلمان. مهندسای آلمانی اومدن ایران و تو پروژه‌های بزرگ مثل راهن سراسری کمک کردن. شرکت‌های آلمانی مثل زیمنس تو ایران کارخانه زدن و خیلی از تجهیزات ارتش ایران از آلمان خرید شد. حتی یه سری از جوانای ایرانی برای تحصیل و آموزش نظامی به آلمان فرستاده شدند. رضاشاه این همکاری رو یه جور راه فرار از نفوذ انگلیس و روس می‌دید. اون می‌خواست ایران رو مستقل کنه و فکر می‌کرد آلمان میتونه یه متحد خوب باشه. اما این دوستی شمشیر دولبه بود. وقتی جنگ جهانی دوم شروع شد، آلمان زیر نظر هیتلر دشمن شماره‌ای که متفقین بود. انگلیس و شوروی که حالا با هم متحد شده بودن، اصلا خوششون نمی‌اومد که ایران اینقدر به آلمان نزدیکه. اونا نگران بودن که ایران بشه یه پایگاه برای جاسوسای آلمانی یا حتی یه راه برای حمله آلمان به منافعشون تو منطقه. رضاشاه که هنوز فکر می‌کرد میتونه بی‌طرف بمونه، نمیتونست این موقعیت رو درست پیش بینی کنه. تو سال 1320 متفقین به رضاشاه اولتیماتوم دادن. باید همه آلمانی‌ها رو از ایران اخراج کنه. رضاشاه که غرورش اجازه نمیداد به این راحتی تسلیم بشه، سعی کرد وقت کشی کنه. اون فکر می‌کرد ارتشش که سالها روش کار کرده بود میتونه جلوی هر دشمنی بایسته. اما اشتباه می‌کرد. ارتش ایران با همه پیشرفتش هنوز با قدرت‌های بزرگ دنیا فاصله داشت. صاف روز 3 شهریور 1320 متفقین به ایران حمله کردند. نیروهای انگلیسی از جنوب، از خلیج فارس و نیروهای شوروی از شمال از مرزهای آذربایجان وارد ایران شدند. این حمله غافلگیر کننده بود. رضاشاه که سالها روی ارتش حساب باز کرده بود، انتظار داشت حداقل یه مقاومت حسابی بکنه. اما ارتش ایران تو کمتر از چند روز فرو پاشید. خیلی از واحدها بدون جنگ تسلیم شدن و بعضی از فرمانده‌ها حتی فرار کردند. میگن رضاشاه وقتی گزارش‌های شکست رو شنید، تو کاخش فریاد می‌زد و افسرا رو نفرین می‌کرد. چرا ارتش انقدر ضعیف عمل کرد؟ به دلیلش این بود که رضاشاه به خاطر بدبینیش هیچ وقت به فرمانده‌ها ارتش اعتماد کامل نداشت. خیلی از افسرها از ترسش فقط برای قربانگو بودن و جرأت تصمیم‌گیری نداشتن. دلیل دیگه قدرت عجیب متفقین بود. انگلیس و شوروی با تانک‌ها، هواپیماها و سربازای آموزش دیده‌شون عملاً ایران رو توی چشم بم زدن گرفتن. تهران تو چند روز اشغال شد و رضاشاه دیگه هیچ راهی نداشت. متفقین دو تا هدف اصلی داشتن. یکی اینکه راه ایران رو برای رساندن تجهیزات به شوروی امن کنن، معروف به کوریدور پارسی. و یکی دیگه اینکه مطمئن بشن ایران به دست آلمان نمیافته. اونا به رضاشاه پیغام دادن که یا باید استعفا بده یا اینکه ایران کامل اشغال میشه و خودش به بدتر از این دچار میشه. رضاشاه رو توی بدترین موقعیت عمرش بود. مملکتی که سالها برای ساختنش زحمت کشیده بود تو چند روز از دستش در اومد.
دربار پر از هرج و مرج بود و حتی نزدیکانش نمیدونستن چی به چیه. توی این موقعیت محمدعلی فروغی که سیاستمدار باسواد و با تجربه بود، نقش کلیدی بازی کرد. فروغی که چند سالی از صحنه کنار بود، حالا دوباره به عنوان نخست وزیر برگشته بود. متفقین از فروغی خواستن که رضا شاه رو راضی به استعفا کنه. رضا شاه اول مقاومت کرد. میگن تو کاخ صدربرد و عصبانیت راه میرفت و میگفت من این مملکت رو با دستای خودم ساختم. حالا به این راحتی بدمش به خارجی‌ها. اما وقتی گزارش‌های بیشتری از سقوط شهرها و فرار سربازها رسید، فهمید دیگه راهی نداره. فروغی با زیرکی بهش گفت اگه استعفا نده ممکنه متفقین نه تنها خودش بلکه کل خاندانش رو نابود کنه. رضا شاه که نگران آینده پسرش محمد رضا بود، بالاخره تسلیم شد. تو روز 25 شهریور 1320 رضا شاه متن استعفای کوتاه امضا کرد که محمدعلی فروغی نوشته بود. متن اینجوری بود: نظر به اینکه من تمامی هم خود را در این چند سال به خیر و سعادت مملکت مصروف داشتم و در این راه از هیچ اقدامی فروگذار نکردم، این که می‌بینم با وجود این باز هم گرفتاری‌هایی برای مملکت پیش آمده، صلاح مملکت را در این می‌دانم که از سلطنت کناره‌گیری کنم و امر سلطنت را به ولیعهد و جانشین خود واگذار کنم. این متن کوتاه پایان 16 سال پادشاهی رضا شاه بود. اون با یه غرور شکسته و با یه دل پر از حسرت تاج و تخت رو سرش محمد رضا که فقط 22 سالش بود سپرد. متفقین قبول کردن که محمد رضا پادشاه بشه، چون فکر می‌کردن یه جوون بی تجربه و راحت‌تر به حرفشون گوش میدن. بعد از استعفا متفقین به رضا شاه گفتن که باید ایران رو ترک کنه. اونا نمی‌خواستن رضا شاه توی ایران بمونه و بتونه دوباره نفوذ پیدا کنه. رضا شاه با یه کشتی انگلیسی از بندر عباس راهی جزیره موریس توی اقیانوس هند شد. این جزیره مستعمره انگلیسی بود، دور افتاده و غریب. برای رضا شاه که سالها پادشاهی مملکت بزرگ بود، زندگی توی جزیره کوچیک مثل یک کابوس بود. تو موریس رضا شاه توی خونه ساده با چند تا خدمتکار زندگی می‌کرد. میگن حسابی افسرده شده بود. اون که عادت داشت دستور بده و همه به حرفش گوش کنن، حالا توی یه جای غریب گیر افتاده بود که هیچ کس بهش اهمیت نمیداد. تو نامه‌هاش به تاج الملوک همسرش مدام از وضعیت بدش شکایت می‌کرد. می‌نوشت که اینجا نه آب درست حسابی داره، نه غذا، نه هیچی. اون که همیشه توی کاخ پرزرق و برق زندگی کرده بود، حالا توی خونه معمولی با گرما و رطوبت جزیره سر می‌کرد. متفقین حتی اجازه نمیدادن زیاد با ایران در تماس باشه. فقط گاهی نامه‌هایی از تاج الملوک و بچه‌هاش به دستش می‌رسید که یکم دلشو گرم می‌کرد. بعد از چند ماه انگلیسی‌ها تصمیم گرفتن رضا شاه رو از موریس به ژوهانسبورگ تو آفریقای جنوبی منتقل کنن. این تصمیم بیشتر به خاطر این بود که موریس برای یه آدمی مثل رضا شاه زیادی دور و نامناسب بود. تو ژوهانسبورگ رضا شاه توی ویلای بزرگتر ساکن شد، ولی باز هم حال و روزش بهتر نبود. اون حالا کاملا از سیاست ایران کنار گذاشته شده بود و هیچ نقشی توی سرنوشت مملکت نداشت. تو ژوهانسبورگ رضا شاه بیشتر وقتش رو به مطالعه و پیاده‌روی می‌گذروند. میگن گاهی کتاب‌های تاریخی می‌خوند و درباره ایران باستان حرف می‌زد، ولی افسردگیش روز به روز بیشتر می‌شد. اون که سالها عادت داشت دستور بده و همه به حرفش گوش کنن، حالا توی شهر غریب بدون هیچ قدرت و نفوذ زندگی می‌کرد. حتی سلامتیش هم رو به خراب شدن بود و بیماری قلبی و فشار عصبی حسابی اذیتش می‌کرد. بعد از اینکه رضا شاه تو شهریور 1320 مجبور به استعفا شد و تاج و تخت رو به پسرش محمد رضا سپرد، زندگیش وارد یه فاز کاملا جدید و غم‌انگیز شد. تبعید، مردی که سالها با اقتدار ایران را اداره کرده بود، حالا توی جزیره دور افتاده توی اقیانوس هند گیر افتاده. بدون قدرت، بدون نفوذ و با یه عالمه حسرت. اون با تاج الملوک همسر اصلی و بچه‌هاش به خصوص محمد رضا رابطه عاطفی قوی داشت. تو نامه‌هاش به تاج الملوک مدام از حال بچه‌هاش می‌پرسید و نگران آینده محمد رضا بود. میدونست که پسرش توی موقعیت سخت پادشاه شده. با متفقینی که عملاً ایران رو اشغال کرده بودن و رضا شاه به محمد رضا رضا شاه به محمد رضا توصیه میکرد که قوی باشه و نذاره خارجی‌ها مملکت رو نابود کنن. برای این ارتباط هم مشکلات خودشو داشت. متفقین نامه‌های رضا رو سانسور میکردن و خیلی وقت خبرهای ایران رو دیر به دیر بهش میرسید. تو ژوهانسبورگ هم که با این شرایط بهتر بود، فشار عصبی و افسردگی کار خودشو کرد. رضا شاه از قبل مشکلات قلبی داشت، ولی این مشکلات تو تبعید بدتر شد. میگن گاهی شبا از درد قفسه سینه نمیتونست بخوابه، ولی به خاطر غرورش به کسی چیزی نمیگفت. تابستون 1323 حال رضا شاه بد شد. دکترای محلی ژوهانسبورگ سعی کردن درمانش کنن، ولی امکانات پزشکی اون موقع محدود بود. رضا شاه که همیشه از ضعف متنفر بود، حتی تو بستر بیماری هم سعی میکرد قوی به نظر بیاد. میگن به یکی از خدمتکاراش گفته بود من رضا شاه نمیذارم این بیماری من از پا بندازه، ولی بدنش دیگه تحمل نداشت. تو روز 4 مرداد 1323 رضا شاه تو ویلای ژوهانسبورگ از دنیا رفت. مرگش یه سکته قلبی بود، ولی خیلی‌ها میگن افسردگی و غم و غربت تو این ماجرا نقش داشت. اون موقع 67 سالش بود و وقتی خبر مرگش به ایران رسید خیلی‌ها شوکه شدن. مردی که یه روزی به همه ایران به حرفش گوش می‌دادن، حالا توی شهر غریب بدون هیچ مراسم خاصی از دنیا رفته بود. بعد از مرگ رضا شاه انگلیسی‌ها جسدش رو تو ژوهانسبورگ نگه داشتن. اونا نمی‌خواستن جسدش فوری به ایران برگرده، چون می‌ترسیدن این ماجرا باعث شورش احساسات ملی‌گرایانه تو ایران بشه. بالاخره تو سال 1323 جسد رضا شاه رو به قاهره تو مصر منتقل کردن.
اونجا تو مسجد رفاعی کنار مقبره پادشاهان مصر نگهش داشتن. این کار یه جور احترام به رضا شاه بود، ولی بازم نشون میداد که متفقین نمیخوان ایران هنوز به گذشته وصل بشه. چند سال بعد تو سال 1328 وقتی اوضاع ایران یکم آرومتر شد، محمد رضا پسرش دستور داد که جسد رضا شاه به ایران برگردونده بشه. جسدش رو با مراسم رسمی به تهران آوردن و توی مقبره ساده تو شهر ری دفن کردن. این مقبره بعداً تو دوره انقلاب 1357 تخریب شد، ولی اون موقع برای خیلی از ایرانی‌ها بازگشت جسد رضا شاه یه جور پایان نمادین برای یه دوره پرتلاطم بود.